روی تصویر گرافیکی کامرانشاه استوپیریان رو در برابر هماوردش از ازبکستان میبینیم. مرادوف آزادبک و این هم یک رقابت دیدنی خواهد شد، چون که ورزشگر ازبکستان در سرزمین خود گشتنگیری میکند و کامرانشاه استوپیریان هم از این محل برگزاری مسابقات خاطراتی نیک در کارنامه دارد. همین ازبکستان بود که کامرانشاه استوپیریان در 2 مرحله با عنوان قهرمانی آسیا رسید. در خلاصه‌گیری فدراسیون جهانی جودو که مشاهده شد، فیصد زیادی برتریت به کامرانشاه داده می شود. کامرانشاه که 268 رقابت دارد، در 163 تای آن پیروز شده است و ورزشگر ازبکستان از 15 رقابت بین المللی در 9 تای آن برتری پوره بر سود کامرانشاه است، از نگاه آن که یک ورزشگری با استعداد است. و کامرانشاه استوپیریان 30 سال سن دارد و مرادبک آزادبک باشد ورزشگر 22 ساله است. و چی به این ترتیب در این رقابت فاتح محمدبک به صفت مربی از کنار تتم کامرانشاه را تشویق میکند. از یک کوچ بسیار به مورد استفاده کرد کامرانشاه، اما داوران خاموش بودند در مورد آن که گویا چیزی نیست. و فاتح که بسیار صدا بلند میکرد، داوری مرکز هم اشاره میکند باید یک نوع صدا در عین رقابت پستر باشد و فقط در عین تنفس باید شود. یک بار دیگر هم اصول کمری در مد نظر کامرانشاه. اینجا اجرا کننده اصول یعنی ورزشگر پرکارتر کامرانشاه بود و ورزشگر ازبکستان باید یک شیدو حداقل میدادند. بله، همانطور که گفتم با ورزشگری ازبکستان یک شیدو با دلیل کمکاری و در همین رقابتی که کامرانشاه با حریف ازبکستانیش مبارزه میبرد، تصویر برداری شبکه تلویزیونی ورزش هم ببینید در پس منظر همین رقابت نوار برداری دارد. کامران جمالوف اکنون کامرانشاه در شیم وضع میتواند یا نه، بسیار ماهر است، اما در اسیکام وضع تا جای ناکام بود. در بخش شیم وضع میتوانست حریف را غافلگیر کند. ورزشگر با تجربه ما کامرانشاه استوپیریان اکنون یک شیدو گرفت با دلیل اینکه گویا در بخش کومیکاتا همان اشتباه سر زد از نگاه قوانین جودو، اما گمان میکنم چیزی نبود در آنجا. داوران بعضا میتوانند که با اشتباه هم دست زنند. موقعیت کامرانشاه و یک پایزنی، ببینید چی موقعیت خوبه. استوپیریان یک
امتیازی وزری میگیرد و خوشبختانه در بخش سوری کامی اشی کامرانشاه بسیار فعال بود، بسیار پایزنی خوبی کرد. همچنین میتواند وقت را تلف بدهد یا وقت کشی کند و در این رقابت هم به پیروزی برسد. دو پهلوان تاجیک در دسته وزن 90 کیلو در دور اول احتمال دارد که پیروز شود. جهانگیر الکی پیروز شد، کامرانشاه قریب است، فقط راه فرار را باید بجوید. یک بار دیگر از کوچی استفاده میکند و با این ترتیب میتواند که وقت کشی کند. اینجا حمله با این شکلی که میکند چون تجربه دارد وقت را میتواند تلف بدهد، چون یک وزری دارد و در نهایت با پیروزی برسد. در حالی که ثانیه های پایانی وقت اساسی است، دیگر کامرانشاه به تعبیر شرط نیست که ادامه حمله کند و در این رقابت برایش مشکل گذشت، چون هزاران مخلص حریفش از نزدیک او را تشویق میکردند. کامرانشاه استوپریان توانست که ماهرانه در بخش همان اصولهای پرتابی سراپا یک پایزنی جذاب داشته باشد و امتیاز وزری بگیرد و به مرحله دومی رقابت ها برود. در مرحله دوم کامرانشاه استوپریان غالب جفت بعدی را انتظار خواهد شد که میان علی حزم از مصر و ارتیوم بوبیر از اوکراین یک رقابت دیگر صورت میگیرد. فرصت رقابت کامرانشاه استوپریان است و من هم نوبت رو به مهربان سید احمدوف همکارم میدهم در ادامه پخش مستقیم با شما همراه خواهد بود. دوستان عزیز، ادامه میدیم گزارش مستقیم خود را از گراند اسلم تاشکند. پهلوان ما کامرانشاه استوپریان با حریفش از مصر برای تتم میبرند. لباس های سفید به بر کرده است کامرانشاه استوپریان. حالا انتظار حریفش میشود. حریفش خزم با سبب به میدان برآوردن حریفش پیروزی نصیب کامرانشاه استوپریان میگردد. دوستان عزیز، از این مرحله به مرحله دیگر راه خواهد میگیرد. برای تتم میبرند کامرانشاه استوپریان با یک قامت راستا از سبقت را شروع میکند. در حال دست و گریبان خیلی مستحکم میگیرد کامرانشاه. مرحله 4 یک نهایی انامان وزن زیر 90 کیلو، ولی حریفش از کامرانشاه دوری میجوید. کامرانشاه در دور اول پهلوانی ازبک را شکست داد، مراد آزادبک را، و در دور دوم پهلوانی مصری را شکست داد و در این مرحله با پهلوانی برزیلیا ادامه نبرد میکند. گشته و برگشته دستان رقیب را میکند، ولی و یک حالتی خیلی هم خوب بود برای پرتاب کردن، ولی حریفش فریرا از پهلوانی ما دوری میجوید و این حالت را پیخست میکند. داوری مرکز شیدای نخست برای فریرا جوانی نشان میدهد کامرانشاه امکانیت دارد. خیلی هم با یک تیاری خوب، با یک حرکت ها و با یک تاکتیکای خوب گوشتین میگیرد. یک پرتافت دیگر را خواست به انجام رساند، ولی این حالت برطرف میگردد. باید به سراسیمگی راه ندهد کامرانشاه. دستاوردهای حریفش نسبت به کامرانشاه کمی پایین‌تر می‌ایستند. نوبت دیگر هر دو گریبانی پهلوانی ما را میگیرد فریرا و او را امکان نمیدهد کامرانشاه. فرصت و
комроншоро мебояд саравала рамон дасту чанголи ҳарифро канад ва барои як зайл нигоҳ доштани ё ин ки қапидани гиребони комроншоҳ шидои думро низ нишон медиҳад барои Ферайра. паҳлавони мо дубора суръати гӯшинашро тезтар мекунад, аммо Ферайра камфол мегардад. ва навбати дигар хело ҳам ҳолати муносиб буд барои партоф кардан. ду дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва бо ду шидо муҷозот гардидааст Ферайра. Комроншоҳ навбати дигар ҳарду дастони ҳарифро мустаҳкам мегирад. бори дигар имкон намедиҳад барои ӯ ва аз дохили пои ҳариф зарба мезанад ва Ферайра дар ҳоли чунин гӯштин гирифтанаш довари марказро маҷбур месозад то ин ки барои ӯ шидои семро низ нишон бидиҳад ва сабқат идома меёбад Комроншоҳ бо баровардани як нафаси тоза сабқатро идома медиҳад. навбати дигар барои партоф кардан хело ҳам ҳолати муносиб аст. аз ҳама усуле ки Комроншоҳ аксари ҳарифонашро мағлуб менамояд, ана ҳамон учимата аст ки дар хело ҳам хуб иҷро менамояд ин усулро ва дубора паҳлавонон аз ҷой бармехезанд, сабқатро идома медиҳанд. навбати дигар вале аз татами берун мегарданд ҳарду паҳлавонон. сонияҳои охири вақти асосӣ ба пушти сар мешаванд. Ферайра ҷовани хастагии худро нишон медиҳад. İkinci tatami 100 kilogram весін bo'lgan dzyudochini Repeshovka. Alt dzyudochilar.
میگردیم بر رقابتی که کامرانشاه استوپیریان با حریفش از دولت میزبان محمد رحیموف جهانگیر در مرحله های تسل بخش سبقت رو شروع میکنند. محمد رحیموف جهانگیر والیبال های سفید به میدان برآمده است و پهلوانی ما کامرانشاه استوپیریان والیبال های کبوت که هر دو پهلوانان سبقت رو شروع کردند. و نوبتی دیگر خیلی مستحکم میگیرد هر دو پهلوانان دستی هم دیگر را. فرصت امکان دارد کامرانشاه و دوباره مرکز سبقت رو باز می‌دارد و با هر دو پهلوانان شیدای نخست رو نشان می‌دهد. خیلی آزادانه دستان رقیب را می‌کند کامرانشاه. خیلی با یک تاکتیک و یک سرعتی بلند گوشتین می‌گیرد کامرانشاه. محمد رحیموف نیز خود را خیلی فعال نشان می‌دهد. خیلی هم لحظه مناسب برای کامرانشاه یک اصول دیگری که اجرا میکند. سر کتف می نشیند و داوری مرکز سبقت را دوباره باز می دارد و به هر دو پهلوانان برای گوشتی نگرفتنشان شیدای دیوم را نیز نشان می دهد. داوری مرکز کامرانشاه را می باید سرعت گوشتینش را کمی تیزتر کند و احتیاطکارانه گوشتی می گیرد. با قد و قامتی اندک بلندش محمد رحیموف گوشتین میگیرد. با پهلوانی ما یک حالتی دیگر حالتی خیلی خوب بود و همین طور پرتاف میکند کامرانشاه و در اینجا داوری مرکز هیچ امتیاز نشان نمیدهد. در اینجا مربی پهلوانی ما نشان میدهد که امتیاز وزری و کم انتظار میشه حالنامه داوران رو ولی در اینجا هیچ امتیاز نشان نمیدهند. سبقت ادامه مییابد. و یک حالتی خطرناک بود برای کامرانشاه. کامرانشاه نمیخواهد به دلیل مسابقه خود را از دست بدهد. گوشتین میگیرد. حریفش نیز آزادانه گوشتین میگیرد. هر دو دست یکدیگر را خیلی مستحکم میگیرند و محمد رحیموف نوبتی دیگر ثانیه های بشمار وقتی اساسی باقی ماندند و هر دو پهلوانان با دو شیدا مجازات گردیدند. یک پرتافتی زیبا میتواند کامرانشاه را غالب برآورد و انتظار می شود فرصت جستجو میکند برای پرتاف کردن.
نوبتی دیگر همینطور وقتی اساسی به پایان میرسد. 4 دقیقه وقتی اساسی و کار به وقت طلایی میرسد و در وقت طلایی هر دو پهلوانان سبقت رو ادامه میدهند. پهلوانی میزبان نیست در مقابل پهلوانی ما خود را خیلی فعال نشان میدهد. از داخل پای حریف ضربه میزند و این فعال نشان دادن خود محمد رحیموف برای پهلوانی ما خطر بزرگی است. کامرانشاه نیز یک پرتافت دیگر میکند. اولی خود را کنار میگیرد محمد رحیموف. لحظه هایی که کامرانشاه باید خیلی احتیاطکارانه گوشتین بگیرد و از پشت پای حریف ضربه میزند و حریفش دیگر بر زمین می نشیند. اول داور مرکز به هر حال نظارت میکند این سبقت رو. سبقتی خیلی هم جالب و پرشدت جریان میگیرد. هر دو پهلوانان گشته برگشته میخواهند اجرای اصول کنند و یک پرتافته که از جانب محمد رحیموف بود این هم امتیازی و زری را به بار آورد و پهلوانی ما باخت میکند و پیروز میگردد. محمد رحیموف جهانگیر پهلوانی میزبان خیلی هم هنرنمایی خوب کرد کامرانشاه استوپیدیون، ولی این ورزش است هیچ پیشگویی کرده نمی شود.